میگویم پایهای من وریکاز دارند، درد میکنند، نماز تراویح را نشسته خوانم میشد. بله اگر انسان عذر داشته باشد میتواند علل خصوص نمازهای نافله را، نماز تراویح نماز نافله است، یعنی میتواند نشسته خواند. حتی فرض را هم الله تعالی اگر انسان بیمار باشد در پایش یا در یک جای دیگرش که به راست ایستاده خواندن ضرر میکرده باشد، الله تعالی اجازه داده است. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. الله تعالی فرمانی از طاقت انسان زیادتر را نمیفرماید، یعنی به قدر و اندازه برداشت انسان الله تعالی سپارش و فرمان میدهد. اصلا باید انسان نماز را خسته خواند و خیلی که در حدیث بخاری آمده است، حضرت عمران ابن حسین میگن که من یک بیماری بواسیر داشتم، جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم را آیدی نماز پرسیدم، گفتن که صلی قائما، نماز را راست ایستاده خوان، فإن لم تستطع فقاعدا، اگر نتوانستی نشسته خوان، فإن لم تستطع فعلى جنب، اگر نتوانستی پس با پهلویت بخوان، یعنی تکیه زده بخوان، تکیه کرده بخوان. طریقه تکیه کرده خواندن این است که روی به قبله میآورید و بر پشت تخت پشت دیوال یا یگان چیز را مانده به وی تکیه میکنید، پایهاتان را به سوی قبله دراز کرده میخوانید. نه اینکه مانند میت با پهلوی راست خواب کرده روی به قبله آورده نماز میخوانید، نه، بلکه با رویتان به قبله نگاه میکنید و همزمان پاهاتان هم به سوی قبله میشه در وقت نماز. خلاصه نماز تراویح را شما میتوانید نشسته خوانید. ببینید من بعضی بنده های الله تعالی میگن که پای من بیماری دارد و نشسته خوانم اجازت است، گفتم میپرسن، اما آنهایی که صحت هستن نمازها را نمیخوانند. یک استادمان نقل کردن که در مسجد نبوی میگوید در قفای یک انسان یک شب اتفاقا نماز خواندم که او یک پا داشته است و 20 رکعت نماز تراویح را راست ایستاده خواند. وقتی که نماز تمام شد فکر کردم واقعا 20 رکعت را با یک پا راست ایستاده خواند. بعد گفتم که مزمن یعنی شخصی برجامانده، یعنی همین خیلی شخص های مجروح و معیوب را مزمن میگن، یعنی شخصی برجامانده. بعد در خودم گفتم که میگن برجامانده شخصی نیست که پای ندارد یا دست ندارد، بلکه برجامانده حقیقی آن است که پای و دست و اعضای بطن دارد و برجامانده هست، نمیتواند خسته نماز خواند. بنابراین اگر شما در وقت صحیح بودنتون و صحت بودنتون نمازها را خسته میخوانده باشید، در وقت بیماریتون ثوابی پره میدهد الله تعالی. اما یک انسان پاهاش درست است، دستاش درست است، فقط از سبب آنکه مشقت است، خسته شده است، نشسته خواند نماز تراویح یا تهجد را 50 ثواب میگیرد. نماز فرض را اجازت نیست به عذر، لیکن نماز نافله را اگر قصداً به عذر نشسته خواند 50% ثواب میگیرد، نصف نه ثواب را. اما شخصی بیمار پره الله تعالی اجرش را میده، برای اینکه عذر داره، اگر همین بیماری نمیداشت خسته میخواند. بنابراین نماز شما پره هست، ثوابی پره میگیرید، نشسته خواندن گیرید اجازت است.